سیاوش هم اینجا سیاویوس. اومدیم یه سفر دیگر با هم داشته باشیم. الان ما در کل هستیم و داریم میریم به سمت دوسلدورف که اونجا پرواز کنیم بریم به سمت لندن. با من همراه بشید. بالاخره ما رسیدیم فرودگاه، چکین هم کردیم. مسیر 1 ساعته قطار رو تقریبا 1 ساعت و نیم، 40 دقیقه اومدم. قطار تأخیر داشت و اینکه یه صف طولانی هم اینجا واسه کنترل کردن پاسپورت و کنترل کردن وسایل اینا بود و اینکه بالاخره رسیدم به گیت که تقریبا 20 دقیقه دیگه بعد بریم سوار هواپیما بشیم. خب بالاخره بعد از ساعت‌ها رسیدم هتل، جایی که رزرو کردم. یه نمای از اتاق نشونتون میدم و رفیقی که قرار بوده بیاد اینجا با هم باشیم، عرفان. اگر ولاگ ایرلند رو دیده باشید، همون رفیقم الان اینجا با من. سلام عرفان. سلام. چی بدی؟ قربان ندیدم. عرفان طبقه بالاست، من این طبقه. اینم یه نمای از اتاق، یه میز کار داره که همین الان من به همش ریختم و اینم تخت و اینجا هم آشپزخونه. حالا ما قراره الان اول بریم یه غذایی بخوریم، بعد بشیم راجع به پلنی که واسه این 1 هفته داریم صحبت کنیم. البته صحبتامون قبلا کردیم ولی که الان میخوام بریم یکم راجعش بحث کنیم و نهاییش کنیم یه سری جاها رو که بلیطاشو نگرفتیم. صبحتون بخیر. امروز قراره بریم تور هری پاتر. الان تو مسیریم، تقریبا یه ساعتی راه داریم تا برسیم به اونجایی که قراره بیان دنبالمون و از اونجا هم دوباره یه ساعتی راه داریم تا برسیم به استودیو وارنر برادرز. این اویستر کارت ها یه سری کارت هوشمندن که بدون تماس، یعنی همون کانتکتلس، برای پرداخت کرایه در حمل و نقل عمومی تو لندن استفاده میشه، واسه مترو، اتوبوس، قطار شهری، قطارهای ملی داخل لندن و حتی قایق‌ها. البته نه اینکه تنها فقط میشه با اویستر کارت پرداخت کرد، بلکه با این ویزا کارت و مستر کارت هم میشه پرداخت کرد. من ترجیح دادم اویستر کارت رو بگیرم که قبل از اینکه بخوام برم لندن سفارش دادم و تقریبا هولوش 1 هفته طول کشید تا به دستم رسید. یه 7 پوند شارژ هم کردن برای خود کارت و 5 پوند هم گرفتن برای ارسال این اویستر کارت و 20 پوند هم شارژش کردم که بعداً دوباره باید اینو شارژش کنم. ولی خب قبل از اینکه بخوام برم سفر این کارت دستم بود و برای مراحل سفر کارم راحت‌تر میکنه. عرفان چه حسی داری الان؟ کجایی؟ نه اینجا خیلی احساساتی هم خیلی احساساتی. ها برای کی ببینیم اینجا؟ هری پاتر رو میخوام ببینم. فقط خود هری رو خیلی بزرگ هری پاتر دیدی؟ یه دنیایی هست که آدمای معمولی نمیتونن ببیننش. دنیای پر از جادو و چوب دستی و جغدهایی که نامه‌های سرنوشت رو میارن و تو همین دنیا یه پسر کوچولو زندگی میکرد که نمیدونست قراره همه چی هست. فیلم هری پاتر که در واقع سریاله از سال 2000 تا 2010 ساخته شده توسط کمپانی وارنر برادرز که بعد از اتمام اون فیلم یه سری از دکورای فیلمو میان اینجا میذارن که قراره ما بریم اینجا این دکورا رو ببینیم. جاییه که در واقع دنیای فانتزی رو تبدیل به دنیای واقعی کردن. با من همراه باشید. اینجا واندهای مختلفه که تو سریال هری پاتر استفاده میکردن. مال دامبلدور بود، درسته؟ این مال چیز بود دیگه. این یکی از اون آرتفکت که ارث شده بود که میفته دست دامبلدور، ولی این هر کسی که صاحبش رو بکشه اون میتونست استفاده کنه. آره. هری پاتر یه یتیمی بود که پیش خاله و شوهر خاله‌اش زندگی میکرد. آدمای بد اخلاق و خسته کننده‌ای بودن. ولی همه چی از رود شروع میشه که نامه واسش میاد. نامه‌ای که میگفت هری تو یه جادوگری. از همونجا زندگیش زیر و رو میشه. رفت به مدرسه جادوگری به نام هاگوارتس، جایی که با ران و هرماینی آشنا میشه و با هم رفتن دنبال ماجراجویی که هیچ کس باورش نمیشد. از موجودات عجیب گرفته تا رازهای خطرناک تا رسید به بزرگترین دشمنش ولدمورت، جادوگری که جادوی سیاه میدونست و هم ازش میترسید. ولی هری فهمید جادوی واقعی تو ورد و چوب دستی نیست، توی عشق،
دوستی و فداکاریه. پسری که زنده موند شد همون قهرمانی که تاریکی رو شکست داد. ولی داستان اونجا تموم نمیشه، چون اینجا توی استودیو وارنر برادرز لندن هنوز جادو زنده است. من قبل از اینکه بیایم به عرفان گفتم کاستوم بپوشیم و عرفان گفت نه. و الان کاستوم کجاست؟ تگش آورده. تگه بله رفیق نیمرا. هگرید. اینجا قسمتی از اون دکوریه که هری پاتر توش بزرگ شده بود، اتاق زیر شیروانی که توش زندگی میکرد. Maze was one of the challenges in the film. The idea was it's this enormous maze that is somewhere in the Scottish Highlands, not far from Hogwarts. متاسفانه این اتاق بعدی نمیشه فیلم گرفت تا ببینیم اتاق بعدیش میشه. اینجا میتونی توی سالن بزرگ هاگوارتس قدم بزنی که امروز به خاطر هالووین اومدن یه دکور جدید بهش اضافه کردن. وارد کوچه دیاگون بشی یا از نزدیک قطار هاگوارتس اکسپرس رو ببینی. هر چوب دستی، هر لباس، هر صحنه‌ای یادآور لحظه‌هایی که رویاها واقعی شدن. پس اگه عاشق دنیای هری پاتری با ما باش. خب اینجا سالن هاگوارده، همونجا که میشستن و غذا میخوردن و صحبت میکردن. این خانم بزرگم دوست دختر هاگرید. عرفان نمیدونم چه علاقه به دوست دختر هاگرید داره. از علاقه من به شما دوست دختر. به من علاقه داری که بعد به دوست دختر هاگرید علاقه داری. اینجا مراحل گریم کردنشون نشون میده و وسایل گریمیشون. همین پله های متحرکن که تو فیلم حرکت میکنن. این یه نمونه از اون پله هاست که پای سر منه. و اینجا هم که اتاق خوابشونه به همراه تختاشون. و اینم جایی که ولدمورت خاک شده بود به اصطلاح. ولدمورت که اسم اصلیش تام ریدل بود، یه جادوگر خیلی باهوش ولی فوق‌العاده خودخواه و مغرور و بی‌رحم بود. از همون بچگی دنبال قدرت بود و از مرگ می‌ترسید. باور داشت که فقط جادوگرای خالص باید زنده بمونن و بقیه آدم‌ها که به ماگل‌ها و دورگه‌ها معروفند اونا بی‌ارزشن. یه جور نجات پرستی جادویی. یه پیشگویی قدیمی وجود داشت که میگفت کودکی در پایان ماه هفتم به دنیا میاد و قدرتی داره که میتونه لرد تاریکی رو شکست بده. ولدمورت شنید همچین پیشگویی‌هایی هست و ترسید. شروع کرد دنبال اون بچه گشتن و بالاخره فهمید 2 تا بچه ممکنه اون بچه مشخص باشه. یکیش هری پاتر بود، یکیش هم نویل بود. اما ولدمورت تصمیم گرفت که هری اون بچه است، چون فکر میکرد خودش و هری از نظر نژادی و خون شبیه هم دیگه. ولدمورت رفت تا خانواده پاتر رو بکشه. اول جیمز پاتر که پدر هری بود و از بین برد. بعد به لیلی پاتر مادر هری گفتش که برو کنار، نمیخوام تو رو از بین ببرم. ولی اون نرفت و خودش رو جلو هری انداخت تا پسرش رو نجات بده. اون لحظه یه جادوی خیلی خاص اتفاق افتاد. عشق واقعی و فداکاری یک مادر یک محافظ جادویی ساخت که هیچ طلسمی نمیتونست اونو بشکنه. وقتی ولدمورت طلسم مرگ رو به سمت هری زد، طلسم برگشت رو به خودش، یعنی ولدمورت رو نابود کرد.
هری زنده موند و معروف شد به پسری که زنده ماند. ولدمورت روش تیکه تیکه شد و سالها سرگردون بود. از اون به بعد ولدمورت از اسم هری پاتر متنفر شد، چون نابودیش از اون شروع شده بود. و هری حتی بدون اینکه خودش بخواد شد تنها کسی که میتونست ولدمورت رو شکست بده. از اون شب دشمنی بینشون تا آخر ادامه پیدا کرد. هری شد نماد امید شجاعت و ولدمورت شد نماد ترس و تاریکی. هرچی ولدمورت بیشتر قدرت میگرفت، بیشتر دنبال نابود کردن هری بود که در نهایت هری برنده شد، چون برخلاف ولدمورت عشق و فداکاری داشت، نه فقط قدرت. این هم واندای مختلفه که مربوط به اشخاص مختلف بود. داریم میریم تو اتاق دامبلدور. و اینم مثلا دامبلدور. الان قراره یه ماجیک بزنن، حالا منتظریم ببینیم ماجیکشون چیه. We invite you to step forward and take a photo with our Death Eaters. حالا وقتشه که بریم امتحان کنیم ببینیم فایربولت واقعا سریع‌ترین جاروی دنیاست یا فقط یه شایعه است.
این همون وسیله نقلیه است که باش میرن تو سراغ صندوقای پسنداز. قسمت تو بانکه. It's here. Other side. Yeah, it's washing the dishes, isn't it? Yeah. من که خیلی هیجان زدم چون قراره بریم جنگل ممنوعه و یه سری عنکبوت گنده و این داستان ها اونجاست. ورودیش شروع میشه با استقبال رفیق عرفان. این هم همون رفیق عرفان که صحبتش شد. رسیدیم به ایستگاه قطار، به قطار هاگوارد اکسپرس و این سکوی 9.34. عرفان از این بره، با من بیا. بریم یه چیزی بخور. واسه سفارش دادم باید بریم از این بری سفارش بدیم. من سفارشمو دادم، حالا عرفان داره سفارش میده. تعریفش شنیده بودم این باتر بریش چه مزه‌ایه، گفتن خوب نیست اینا، ولی گفتم که میخوام امتحان کنم. واسه همین سفارش دادم ببینیم چه جوریه. چی سفارش دادی؟ باتر بیر. تو که نباید سفارش بدی؟ خواستم سفارش بدم. اینم سفارش عرفان. هستی؟ به سلامتی همگی. بستنیه؟ مزه بستنی مزه وانیل و بستنی و این چیزا رو با هم میگیم. الان میخوایم بریم ماکت پل هاگوارد. این گلخونی که میخوایم بریم یه گیاهایی بودن، یه جونورایی بودن، از تو خاک میکشیدنشون بیرون بعد جیغ میکشیدن. حالا ورودیش اون. کدوم بود؟ تا حالا تو عمرش چقدر نیومده بود از خاک بیرون. این خونه هری پاتره، موقعی که واسش نامه اومده بود. He was asking to get up. Pork meatballs, chips and trifle. Work on those. Hi. Just let you know you can't record in there. Okay. So I see the camera, it's okay, no worries.
متاسفانه از این بکلات استیج نذاشتن ما فیلم بگیریم، ولی که داشتن اون قسمتی از هری پاتر رو نشون میدادن، پشت صحنه‌اشو که چجوری تهیه کردن که هری پاترنا داخل یه دریاچه‌ن، اونجا رو بازسازی کرده بودن که داشتن میگفتن که یه مخزن خیلی بزرگ بردن تو استودیو و پشتش و دیوارش رو با پرده آبی پوشوندن و پشت این پرده آبی رو اومدن لامپ گذاشتن و اون تو قواس بود و اینا که صحنه ها رو بتونن به صورت واقعی فیلمبرداری کنن و هر صحنه رو چندین بار شات میدادن. یه سری چمبر، یه سری مخزن بوده اون تو که مثلا حالا بازیگرا میتونستن برن تو اون مخازن نفس بگیرن، دوباره برگردن بقیه صحنه رو فیلمبرداری کنن. داشتن سخته پشت کار میگفتن و از این صحبت ها. چیز زیاد خاصی رو از دست ندادید. ارفان زامبیه؟ یه نشون میده چجوری تونستن هگرید رو بازسازی کنن، در واقع اون ماکتش رو بسازن و استفاده کنن. با کنترل از رایدر کنترلش میکردن که حرف بزنه، بعد این ماسک رو میذاشتن رو سر اون کسی که عروسک گردونش بوده در واقع، مثل این. این سیستم هایی که استفاده کردن واسه طراحی ربات هایی که پشت صحنه استفاده میکردن. اینم عرفانه که موقعی که دیشب برگشتیم هتل گرفت خوابید. همین شکل خوابیده بودی؟ خودت اعتراف کن. همین شکل. دامبلدور 80%، یعنی الکلش هنوز خالص نیستش ها. ولی اینجا هم که دستش تو قسمت آخر دستش میسوزه. اینا اون کارمنده بانکه. این همون مسیریه که هری پاتر رفت اونجا، رفت سراغ صندوق امانات خانوادگیش. سلام، وقتتون بخیر بشه. اومدیم بریم صندوق خانوادگیمون رو نگاه کنیم. بله، هگرید هم با همونه. از شما در نکنه. Completely impossible to build it like that. Working with John Richardson has been fantastic. They've contributed. باید از اینجا بریم. از اینجا باید بریم. نه، اینجا خراب شده. من میخوام یه صدایی داره میاد. یه صدایی داره میاد. عرفان؟ صدای چیه؟ صدا رو میشنوی؟ ما اینجا تنها نیستیم. اشکال نداره. شاید دوست جدید پیدا کنی. شاید تو پیدا کنی. قطعاً اون منو ببینه من دوست جدیدش نمیشم. همچنین میبینه گوشتالو واسه یه سالش کافیه.
گوشتم نیم پس شد. Happiness to be found even in the darkest of times, when only remembers to turn on the light. و اینم از پایان تور هری پاتر. میریم که بریم سمت پارکینگ که سوار اتوبوس بشیم. این فروشگاه هست که وانس میفروشه. سلام دوباره. بعد از تور هری پاتر داریم میریم به سمت ابی رود. یه مکانیه که یه استودیو ضبط موسیقی به همین نام اونجا هستش. سال 1969 گروه بیتلزا تو اوج معروفیتشون میان اونجا یه آلبوم ضبط میکنن. برای کاور آلبومشون دنبال یه طرح بودن. حالا نمیخواستن یه طرح خیلی فانتزی باشه، تصمیم میگیرن در نهایت که از عرض خیابون رد شن و این عکس رو بذارن به عنوان کاور آلبومشون که این عکس میترکونه و هنوز که هنوزه بعد از 50 سال مردم از سراسر دنیا میان اینجا و میرن تو این خیابون و عکس میگیرن. این استودیو ابی رود استودیو معروفیه، همون زمان هم معروف بوده از خواننده‌هایی مثل گروه بیتلزا تا پینک فلوید، ادل تا اد شیرن، همه اینا اونجا ریکورد کردن موسیقیاشونو. ما از محلی که از اتوبوس پیاده شدیم، از تور برگشته بودیم و داره میریم ابی رود، گفتیم پیاده بریم و توی مسیر دیدیم کلی از این بی خانمانان هستن. نمیدونستم دیگه تو انگلیس هم زیاده. البته تا اون بالا بود دیگه، حالا من تیکه آخرش رو گرفتم. یه دونشون هم فکر میکنم هم زبونمون بود، نیاز به هتل داشت. آره دیگه، حالا هم زبون دیگه. چیز جالب که الان اینجا دیدم، غیر از حالا تو مترو تو قطار نه که حالا همه جا هستش، تو خیابونم این قابلیت رو دارید که بتونید دستگاهتون رو شارژ کنید، حالا موبایل، باتری، هر چی که میخواید و میتونید اینجا شارژ کنید. در طول مسیر ما اومدیم دوربین رو خاموش کنیم و کلا همینجوری رد شیم و از طبیعت لذت ببریم، ولی انقدر قشنگی که دلم نیومد باهاتون به اشتراک نذارم. با هم ببینیم. چقدر سنجاب اینجا زیاده. از نه وسط پارک یهو صدای شهر کرد. آره. عادیه این کلا بسش.
عرفان بله قبول داری پارک خوبیه؟ خیلی قبول دارم. تو چیز نیستی، کادر نیستی. خب برای اینکه بذار من جلوتر برم. اتو گذاشتی رو خودت سنتر کرده. مشکل داری به این قضیه؟ آره ما آدم خودخواهیم. خیلی یعنی میدونستم این رفاقت ما بو میده. قبول داری پارک خوبیه؟ بله پر از ورزشکاره و پر از معتاد. یعنی طرف ملت میدونن این طرف طرف بو بو میاد. بو. این نیمکته رو به یادبود 2 نفری ساختن که قبلا اینجا ساعتهای زیادی رو توی پارک صرف کردن و الان دیگه بین ما نیستن. فوت. یه نقشه کلی این پارکه. بریم فروشگاه تسکو یه سری چیز میز بگیریم بخوریم فعلا. بالاخره من ترک رو قطع کردم. عرفانم بیاد تو تصویر. بعد خودش سنتر کرد. خب دیگه اگه به سایزم نگاه کنی من میافتم وسط هر کاری بخوام بکنم. بالاخره رسیدیم ما خیابون ابی رود. الان داریم میریم اون محلی که بیتلزا عکس گرفتن. قبل از اون که بریم جایی که گروه بیتلز عکس گرفت و اونو خاطره کرد، اومدیم اینجا استودیوی ابی رود رو ببینیم و بعد میریم اونجا. البته اجازه ورود نمیدن، از پشت فنسش عکس میگیریم و فیلم میگیریم. خب ما کلی فیلم و عکس گرفتیم از این ابی رود. بهترین عکساشو من گرفتم. آره بهترین عکسامو آره بهترین عکسامو عرفان گرفت. و الان میخوایم بریم پدینگتون. با ما همراه باشید. داستان خرس پدینگتون اینجا شروع میشه که نویسنده به نام مایکل باند در سال 1958 یه خرس عروسکی تنها رو توی مغازه نزدیک ایستگاه پدینگتون میبینه. همون شب الهام گرفت و شروع کرد به نوشتن داستانی یک خرس پناهنده از جنگل‌های پرو که با قایق به لندن میرسه و توی همین ایستگاه پیداش میکنه. خانواده براون اون رو به خونه‌شون میبرن و اسمش رو میذارن پدینگتون چون اونجا پیداش کرده بودن. اما پشت این داستان شیرین یه پیام عمیق پنهونه، پیام مهربونی و همدلی و پذیرش غریبه‌ها. پدینگتون خرس پدینگتون در واقع سمبل مهاجرت، امید و مهربونی توی جامعه‌ای که گاهی آدم‌ها رو فقط از ظاهر قضاوت میکنه. عرفان دیروز اومده اینجا، برای همین داره ما راهنمایی میکنه که کدوم سکو خرس پدینگتون هستش. ما الان اومدیم ایستگاه پدینگتون که بریم خرس معروف پدینگتون رو ببینیم. حالا خود پدینگتون به چه معناست؟ پدینگتون یه اسمیه مربوط به قرون 18-17. پدا به معنای یک فامیلی، یک خانواده است یا یه قبیله، اسم یه قبیله‌ایه و تون به معنای دهکده است که بعداً تبدیل شده پدینگتون. یعنی قبل از وجود این ایستگاه این اسم وجود داشته به نام پدینگتون، یعنی محل زندگی خانواده پدا یا دهکده پدا. این خرس کوچولویی که تو ایستگاه پدینگتون هستش و به خرس پدینگتون معروف هستش همون خرس کوچولویی که از پرو اومده بود اینجا و تو ایستگاه خانواده براون پیداش میکنن و اونو به سرپرستی قبول میکنن. یه خرس دلسوز و مهربون و مؤدب و دست با چلفتی. عرفان من خیلی گشتمه، اومدیم اینجا این خرس پدینگتون رو ببینیم و میخوام غذا بخورم. خودش رفیقم، خودش گفت اینجا رفیقم، خودش مسئله کرد. آره عرفان شنیدم مارمالاد دوست داری؟ آره.
درست بیرون ایستگاه پدینگتون چیز خیلی خاصی انتظار شما رو میکشه. یه ضیافت عجیب و دوست داشتنی، یه میز بزرگ از برنز با چند تا صندلی و دورش یه گروه از حیوانات نشستن. اما نه هر حیوانی، بلکه گونه‌هایی که در خطر انقراض تو این دنیا قرار دارن. اسم این اثر هنری میز وحشی عشقه. کار دو هنرمند استرالیایی که هدفشون از ساخت این اثر فرستادن یک پیام قوی از محبت، برابری و احترام به طبیعت بوده. در حالی که دو شخصیت نمادین، داگمن و رابیت وومن در میانشون هستن، با بقیه سر این میز غذا میخورن. انگار میخوان بگن همه موجودات زمین بدون تفاوت حق عشق، زندگی و بقا داره. این دو صندلی خالی هم در انتهای میز هستن برای ما انسان‌ها که ما میریم اونجا عکس میگیریم، با اینا باشیم و در واقع هر کس بتونه بشینه سر این میز، بخشی از این میز بشه و برای چند لحظه حس کنه که با طبیعت، حیوانات و زمین یکیه. رفقا کجا رو واسه رسیدن پیدا کردی؟ هابسانز رندوم پیدا کردی؟ رندوم. فکر کنم تو گو داره. نه میشه بریم ببینیم چجوری. ما دو نفری دو تا ماهی مختلف رو سفارش دادیم، گفتیم با هم نصف کنیم که دو تا ماهی رو تست کرده باشیم. غذاش همچین چیز خاص نبود که بگم واو، ولی که بعد معمولی بود دیگه، خیلی معمولی. تقریبا واسه هر کدومون حدود 20 پوند افتاد. تقریبا یکم کمتر زیادتر، تقریبا همین. حالا بریم برنامه فردامون رو فیکس کنیم که ببینیم باید واسه فردا چیکار کنیم. تا همراه باشید. امروز تموم شد. با جادوی هری پاتر شروع کردیم و با لبخند پادینگتون تمومش کردیم. ولی این فقط فصل اول ماجراست. فردا قراره تو خیابونای لندن ادامهش بدیم. پس ویدیو بعدی رو از دست ندید. با ما باشید.